سلام ملت ایران، هموطن من. نام من علی سهراب. امروز میخوام باهاتون صحبت کنم راجع به ملت ایران و جوانان سرزمین و میخوام تبریک بگم به هادی چوپان، بزرگترین بادی بدن ساخت در ایران، و میخوام بهتون بگم که کاری که پریروز کردی شما، برای اینکه هیچ کس حق نداره بهتون هیچی بگه که نمیتونین با هر زن ایران زمین عکس بگیرین. و زنهای ما هیچ اسباب بازی هیچ ملایی نیستن، جوانان ما اسباب بازی هیچ ملایی نیستن. و میخوام بهتون بگم که راجع به توماج صلاحی، رضا رئیسی صحبت کنم بهتون، و میخوام با تمام ملت ایران بگم که تمام این قاضی هایی که رأی میدن اینها مردم ما رو بکشن و دار بزنن باید مواظب خودشون باشن. برای این قانون مال همه ملت ایران هستش، نه برای فقط ملاها و کارهایی که میخوام بکنن. و هیچ موقع یادتون نباید بره که وقتی شما قاضی هستین، قاضی تمام ملت ایران پرژیا هستین. و میخوام امروز صحبت کنم راجع به کسانی که با ما هستن و میخوام بهتون بگم که برید تا نواری که من واسهتون فرستادم واسه 1403 نوروز گوش کنین. راجع به درخت ایل سهراب باهاتون صحبت کردم و میخوام بگم که توماج صلاحی باید آزاد بشه از زندان، رضا رئیسی باید آزاد بشه از زندان و هیچ کس حق نداره هیچ زن ایرانی رو بهش دست بزنه. و امروز میخوام بهتون صحبت کنم راجع به پلیس حجابی ها و بهتون میخوام بگم نامردها، شما حق ندارین هیچ زن ایران زمین پرژیا رو بهش دست بزنین. و امروز میخوام صحبت کنم با تمام ملت ایران، ایل سهراب، فامیل، دوست و رفیق من، و بهتون میخوام بگم که شماها مثل من در رگاتون خون باستانی ملت ایران هستش. و بهتون میخوام بگم که اجازه بهتون میدم هر موقع میبینین این پلیس های حجابی زنان ایران زمین رو میخوام بگیرن و کتکشون بزنن و حمله کنن بهشون، حق دارین از حقشون دفاع بکنین، برای اینکه هیچ مردی حق نداره در هیچ دنیایی به هیچ زنی دست بزنه. و میخوام بهتون بریم بهشون بگین که به این انقلاب مرده، این انقلاب کینه، این انقلاب مارها، شما نام یک مرد رو شنیدین، نامش علی سهرابه، دینش آزادیه و آیینش وفاداریه و با خودش استقلال و آزادی میاره. با امید دیدار، نام من علی، فرزند ایران زمین، پرژیا.